بسم الله الرحمن الرحیم. درس 12 از امیس ویندوز شماست. شاگردای عزیز، از امیس ویندوزی 10 شماست و ای درس را که شما میخوانین در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر است و کسی که شما را تدریس میکنه به اسم امان الله بلخی است. اگر در فیسبوک هم از ما سر زدین، به اسم امان الله بلخی است و شماره تلفن هم 0799 74 0319 می باشد. امروز ما و شما که درس را مورد مطالعه قرار میدیم، پسورد with چی است؟ with pen drive است. pen drive اور کدام کس برش pen drive میگه، کدام کس برش چی میگه؟ USB میگه. سعی کنین که اتر یک چیز امروز درس را که ما و شما میخوانیم how to log in with چی؟ with USB or pen drive. with pen drive است. without that you type it anything. سعی کنین که how to log in with USB or pen drive without that you type it anything. بدون کدام چیزی که شما تایپ کنین، فقط یعنی پن درایو خود، یعنی فلش خود را در کجا؟ در پورت کامپیوتر خود وصل میکنین. کامپیوتر اتوماتیک برای شما چیکار میشه؟ باز میشه. و سعی کنین که ما در کجا؟ در صفحه دسکتاپ خود یک سافتویر بسیار کوچک به اسم چی است؟ مرنیم میکنم به اسم راهوس ویلکم، یعنی به اسم راهوس ویلکم است که ایرا ما برای شما در آخر درس باز برای شما میدیم که شما پرکتیکال کار کنین. سعی کنین که ما در نخست باید چیکار کنم؟ یک پن درایو وصل کنم در پورت کامپیوتر خود. صدا شما هم شنیدین. یک پن درایو ما چیکار کردم؟ در کامپیوتر خود وصل کردم که ایره چیکار میکنم؟ در نخست ایره باید فرمت کنم. در نخست زمانی که ما فرمت کنم، من اینجا گفتم restore device default. من چیکار کردم؟ گفتم استارت. کویک فرمت رو کلیک کردم به خاطری که زودتر فرمت شوه. شما مطمئن شوین که داخل ای فلش هیچ چیزی نیست. لحظه باید منتظر بمانیم تا فرمت شوه. خب در اینجا گفت فرمتینگ ویندوز 10 امو درایو ایف شما کمپلیت فرمت کمپلیت. خب این تکمیل شد و ما حالا چیکار منم؟ ایرا خواستم یک رنیم کنم ایرا به اسم بلخی. ایرا منتر کلیک کردم، یعنی درایو شما به اسم بلخی اسم گذاری شد یا نام گذاری شد. حالا شما سعی کنین که ما با انمی راهوس ویلکم میره گفتم که رن از ادمنستریتور. ایرا ما اینستال منم در کامپیوتر خود. شما ببینین انگلیش است. گفته ویلکم خواه تو راهوس لوگین ویت کی. خواه ما گفتم که نیکس، گفتم I accept the agreement، گفتم نیکس و نیکس و گفتم که اینجا گفته create a desktop icon. ما میخوایم که این آیکنش در روی صفحه دسکتاپ هم باشه. گفتم نیکس و انستال. منتظر میباشیم تا چیکار شود؟ تا این انستال شود. The following application or use it file that needed to update setup. خب ما گفتم که ایرم باز گفتم نیکس. لحظه منتظر می باشم.
شما شاگرد عزیز منتظر بمانین تا که چیکار شوه تا اینستال شود. خب راهوز لاگین کی چیکار شد؟ اینستال شد. خب ایره چیکار کنید؟ شما ایره فینیشت کلیک کنین، یک بار رفرش کنید. گفته که راهوز لاگین کی، گفته که امان الله بلخی کسی است که کامپیوتر را چیکار منه استفاده منه و ای 15 دی گفته که خیر است، ایش قدر مهم نیست. گفته که ستاپ، خب شما چیکار کنین؟ در بالا انزمی ستاپ کلیک کنید. زمانی که کلیک کردین اینمی قسمت گفته USB فلش درایو، سعی کنید USB فلش درایو شما در کجاست؟ شما باید انزمی قسمت پیدا کنین و خودش اتوماتیک میگیره. شما اینجا چیکار کنید؟ اما پاسورد کامپیوتر خود را یک بار تایپ کنید که من پاسورد کامپیوتر خود را تایپ کردم. اگر بالای ای ما کلیک کنم گفته شو پاسورد، یعنی شما پاسورد کامپیوتر من را میتونین ببینین. پس بهتر است که من امیت چی باشه؟ پوت باشه. ستاپ گفته که ستاپ دکی، من بالای ایزی یک بار چیکار منم؟ یک بار فشار دادم. گفته که انلاک دسکتاپ، سعی کنین ما اینجا اوکی کردم. زمانی که اینجا آپشن دارین شما در بالای آپشن کلیک کنین، این تنظیماتش هست که مثلا شما اینجا چی میگیرین و اینجا چی میگیرین مربوط شما میشه که این تنظیمات خود انزمی پروگرام است. یوزر اند کی، کسی که استفاده منه مثلا چی باشه، کدام یوزر باشه. و این قسمت هم ستاپ او پی جی، مثلا کدام او پی جی باشه، امان الله بلخی کدام یوزر است که استفاده منه. خب ما رو گفتم که ای بانچا حالا ما یک بار کامپیوتر خود رو چیکار منم؟ یک دفعه ما لوگ آف منم. سعی کنین که ما یو اس پی رو چیکار کردم؟ از کامپیوتر خود کشیدم. زمانی که ما کامپیوتر خود را لوگ آف کنم، شما ببینین که کامپیوتر ما آلی لوگ آف شد. در نخست ای از ما پسورد میخواه. ما اگر پسورد خود را تایپ کنم هم میتوانم آلی کامپیوتر خود را چیکار کنم؟ باز کنم. اگر نه ما فقط چی را امی فلش را یا امی پن درایو را در کامپیوتر خود به مجردی که می وصل کنم، کامپیوترم به صورت اتوماتیک نیاز به پاسورد هیچ نباشه چیکار شد؟ باز شد. یک بار امتحان میکنیم. سعی کنین کامپیوتر به صورت اتوماتیک باز شد. ما پس حالا آمدم چی کار کردم؟ بالا انزمی دیس پی سی کلیک کردم. سعی کنین که داخلی ای چیز نیست. اگر ما بازم کنم ای چیز نیست. باز در درس های قبلی برای شما میگم که داخلی ای یک چند فایل خرد است اما شما نمیتونین ببینین. باز او طریق رم برای شما خاط یادآور شدیم. حالا چیکار میکنم؟ ما ایر پس دیسکانکت میکنم. حالا شما سعی کنین کدام پن درایو در کامپیوتر ما است نیسته. حالا ما چیکار میکنم؟ کامپیوتر خود را یک بار لوگ آف میکنم و انمی پن درایو خود را چیکار میکنم؟ در کامپیوتر خود وصل میکنم. اگر ما پاسورد ای یاد نداشته باشم و پاسورد خود را در پن درایو داده باشم، این فلش همراه ما باشه، دیگه کامپیوتر هیچ کس نمیتونه که باز کنه بغیر خودم که امی پن درایو را ما چیکار کنم؟ وصل کنم تا کامپیوترم به صورت اتوماتیک برای ما باز شود. شاگردای عزیز، فلش های خود را شما بر ما بتین که من چیکار کنم؟ امی پروگرام کوچیکی به اسم راهوز رو برای شما سند کنم. درس ما شاگردای عزیز امروز اینجا به پایان میرسه.